سر اومد زمستون شکفته بهارون گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گریزون گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گریزون کوها لاله زارن لاله ها بیدارن تو کوها دارن گل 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 آفتابو میکارن تو کوها دارن گل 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 آفتابو میکارن توی کوهستون سینش جان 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 یه جنگل ستاره داره جان جان یه جنگل ستاره داره. سلام و درود بر شما بینندگان ارجمند. فرامرز فروزنده هستم و به اتفاق پیمان در برنامه همصدایی از شبکه جهانی اندیشه در خدمت شما عزیزان. انتخابات اسرائیل امروز انجام شد و اونچه که من در روی صفحه CNN دیدم، آقای نتانیاهو، بنجامین نتانیاهو اعلام پیروزی کرد، در حالی که نتایج انتخابات کاملا هنوز به دست نیامده. تا لحظه‌ای که من انتخابات رو تعقیب می‌کردم، نتیجه 27-27 و 28-27 رو شنیدم، اما هنوز حوزه‌هایی هستند که رأی‌گیری در اون تمام نشده. هواداران آقای نتانیاهو جشن و سرور پیروزی ایشون رو برگزار کردند. این مهمترین خبر امروز منطقه خاورمیانه و جهان هست، چرا که این انتخابات همزمان است با آخرین مرحله مذاکرات هسته‌ای ایران یا یکی از مراحل نهایی مذاکرات هسته ایران با 5+1 و مذاکرات مستقیم با ایالات متحده آمریکا در ساعت‌های طولانی بین دو وزیر خارجه که بسیار خلاف شیوه‌های متداول این نوع مذاکرات هست. نتیجه چه خواهد شد؟ به نظر می‌رسه که انتخاب آقای نتانیاهو اوضاع رو شفافتر و روشن‌تر از گذشته نخواهد کرد و تاکتیکی که آقای نتانیاهو به کار برد، ایجاد ترس و وحشت از اینکه اگر به این ترتیب جلو بره رأی اعراب بیشتر خواهد شد و موجودیت اسرائیل در داخل خود اسرائیل مورد تردید قرار خواهد گرفت و خطر براش ایجاد خواهد شد، شاید از عوامل پیروزی در 48 ساعت آخر آقای نتانیاهو بتواند به شمار بیاید. در این باره در برنامه امروز، برنامه فردا، برنامه پس فردا حتما صحبتهایی رو خواهیم داشت، اما امروز فرصت بسیار مغتنمی است، چرا که دکتر منصور فرهنگ، تحلیلگر و استاد دانشگاه در سیاست، میهمان ارزنده ما در تلویزیون اندیشه هستند، در استودیو هستند و با ایشون در این باره گفتگوی مفصلی خواهیم داشت و امیدوارم فرصت پیش بیاد تا بتوانم خطهای تلفن رو باز بکنم و از شما بینندگان عزیز هم بخواهم که در این بحث مشارکت بفرمایید. اما تا قبل از اینکه وارد این بحث بسیار جدی بشیم، چرا که امروز سه‌شنبه است، شب چهارشنبه سوریه ایران تمام شده، خبر تازه‌ای من از اینکه در جریان شب چهارشنبه سوریه چه اتفاقاتی افتاده تا این لحظه ندارم، ولی اونجور که نشون داده میشه ظاهرا نیروهای انتظامی سعی کردند که درگیری با مردم کمتر ایجاد بکنند. بدون تردید کلیپ هایی که به دستمون برسه رو در آینده، در فردا یا پس فردا به شما نشان خواهیم داد. اما شب چهارشنبه سوری امروز در شهرهای مختلف آمریکا هم برگزار میشه، اما حقیقت چه بخواید
خیلی اون لطف و صفا رو نداره، با این همه بگیر و ببندی که سر شعله آتش، منبع آتش، همه این حرفا هست، در بسیاری ما از ایرانی ها ترجیح میدیم که اصلا از خیرش بگذاریم. به جای آتش که ارمغان امشب باید باشه، اجازه بدید یک قطعه فوق العاده زیبای رقص رو به شما پیشنهاد بکنم تماشا کنید، که در یونان انجام شده، رقصی یگانه و فوق العاده. این هدیه شب چهارشنبه سوری برنامه همصدایی به شما بینندگان عزیزه. بعد از اون میرم به سراغ جناب دکتر منصور فرهنگ.
فوق‌العاده شگفت‌انگیز بود و زیبا. خانم ها و آقایان، اجازه بدید که ما یک لحظه یک قطعه دیگر رو با هم نگاه کنیم، برگردیم و من از مهمانم جناب دکتر فرهنگ دعوت کنم که در برنامه با ما صحبت کنه. بله، همونطور که عرض کردم خدمتتون، مهمان این ساعت برنامه همصدایی جناب آقای دکتر منصور فرهنگ هستن. آقای دکتر خیلی خوش آمد. متشکرم از دعوتتون. آقای دکتر، این قطعه زیبا رو دیدین؟ بی نهایت زیبا بود. بله، این با این احکام رساله ها چجوری جور در میاد؟ این هنرمند حتما باید برن به جهنم؟ یعنی به هر حال دشمنی خرافات با هنر و زیبایی خصوصا در فرهنگ تشیع یک ضدیت بیمارگونه‌ای نسبت به هنر و زیبایی و شادی وجود داره که واقعا این از نظر شناخت انسان و اهمیت جامعه یک مصیبتیه که باید باش مبارزه بشه و امروز هم با همه مشکلاتی که در ایران برای جوان ها ایجاد کردن، این در واقع یک فرهنگ هنری زیرزمینی در ایران داره درست میشه برای مقاومت در برابر فشارهای ضد هنر و ضد زیبایی و ضد شادی که در ماهیت رژیم ایرانه. آقای دکتر، امروز بحث جالبی رو با هم خواهیم داشت در مورد انتخابات اسرائیل و تأثیرش در منطقه خاورمیانه، در جهان و خلاصه هزار تا مسئله دیگه ای که هست. اما نمیخوام به همین سادگی وارد این بحث بشم. یه پرسش هست شما دارم که ذهن خودم هم مشغول کرده به اون. البته شیوه برخورد بنده با این مسئله با شما قدری تفاوت داره، میتونم حدس بزنم، ولی خیلی مایلم نظر شما رو بدونم. نسل شما و نسل من، یعنی ماها، نسل ما دیر یا زود صحنه رو ترک خواهد کرد. یعنی ما در آخرین فصل‌های زندگی سیاسی و اجتماعی خودمون هستیم، یا به طور طبیعی بر اثر مرگ جدا میشیم از این قافله، و یا نه دیگه ترجیح میدیم که توی سایه و در زندگی آرام به دور از حضور اجتماعی گسترده داشته باشیم. آقای دکتر فرهنگ، ما به نسل بعد از خودمون، چون ما نسل انقلابیون هستیم، کسانی هستیم که در انقلاب ایران حضور داشتیم، حالا ایده اسمش انقلاب ایران میذارن، بنده خودم حضور داشتم در تا زمانی که به اصطلاح این انقلاب اسم انقلابی نداشت، تا زمانی که آدمی مثل بختیار بر سر کار آمد و یه سری خواستایی رو که ما هم می‌خواستیم یه عمری اون جامعه تحقق بخشید، به نظام سابق هم وفادار بود ولی خب دیر شده بود و رفت. اما قبل از اون در همه حرکت‌ها بودیم، نارضایتی داشتیم، این نارضایتی رو اومدیم و ابراز کردیم، نتیجه این شده، انقلابی اتفاق افتاده و این انقلاب سرنوشت کشور ما رو تغییر کرده. امروز که ما در آخرین فصل‌هایی هستیم که روی صحنه هستیم، به هزار و یک علت مختلف، چجوری صحنه رو ترک خواهیم کرد؟ به عنوان یک سری بدهکار به نسل آینده، به نسلی که بعد از ما آمدند، انقلاب رو تحویل گرفتن و با انقلاب زندگی کردن، زندگی دارن میکنن، یا به عنوان راهگشایان راه آزادی برای کشورمون، یا مجموعی از اینها، ما چجوری داریم آخرین بازی های خودمون رو انجام میدیم و چگونه مایل هستیم که صحنه رو ترک بکنیم و
از نسل ما در آینده چگونه یاد بشه؟ من فکر نمی کنم که بین بینش شما و بینش افرادی مثل که بنده تفاوتی باشه، کیفی وجود داشته باشه. و سوال بسیار مهمیه. و یک قدم هم بخوایم عقب‌تر برگردیم، بگیم که کسانی که در انقلاب مشروطه فعال بودند، اینها چه تجربیاتی به نسل بعد منتقل کردند، و یا کسانی که در دوران دکتر مصدق فعال بودند، یعنی سالهای بعد از جنگ دوم تا کودتای 28 مرداد، اونها چه تجربیاتی به نسل آینده فرزندان خودشون منتقل کردن. و اینکه امروز من اگر بخوام به طور خیلی خلاصه بگم، به نظر من دلیل اصلی اینکه انقلاب مشروطه ایران به نتیجه نرسید، تشتت و عدم ائتلاف، نه اتحاد، تشتت و عدم ائتلاف در میان نیروهایی بود که برای مشروطه مبارزه کرده بودم. یعنی یک نوع سرگردانی، یک نوع تشتت ایجاد شده بود که انقدر در جامعه ناامنی اومد که وقتی کودتا شد و رضاخان به عنوان یک سرباز محبوب مورد استقبال قرار گرفت. چرا؟ برای اینکه امنیت آورد و از گسستگی و از سمپاشیدگی ایران جلوگیری کرد، ولی یک استبداد جدیدی رو جانشین کرد. من فکر میکنم که در دوران ما اگر برگردیم به همینطور در به نظر من در دوران مصدق، این که دلایل شکست این مبارزات بیش از 100 سال ایران رو برای ایجاد مدنیت در اون جامعه، تردیدی نیست که نیروهای خارجی نقشی داشتن. این نیروهای خارجی در پی منافع خودشون هن، در گذشته اینطوری بوده و در آینده قابل پیش بینی هم اینطوری خواهد بود. سوال اساسی اینه که در برابر این واقعیاتی که در دنیا وجود داره ما چه میکنیم؟ یعنی نیروی متغیر ماییم، نیروهای ثابت در دنیا ما نمیتونیم تأثیر اساسی روش داشته باشیم. به نظر من باز در دوران مصدقم این تشتت و عدم یک ائتلاف ملی در جامعه ایران بود که زمینه کودتای 28 مرداد رو ایجاد کرد. و برای 20 سال قبل از انقلاب 57 عده‌ای از روشنفکرترین، به نظر من باسوادترین نیروهای سیاسی ایران گرفتار ایدئولوژی‌های مطلق‌گرایی شده بودند، حالا چه چپ بود و چه مذهبی بود. ایدئولوژی مطلق‌گرا تنوع رو نمیپذیره، کثرت‌گرایی رو نمیپذیره، برای مسائل اجتماعی جواب‌های از پیش ساخته شده داره. بنابراین همه اون نیروها هم که ما می‌خواستیم روی هم جمع بکنیم غیر ممکن بود که بتونن، یا نیروهای چپ بودن، نیروهای ملی بودن، نیروهای دیگه، که اینها بتونن نقش اساسی و سازنده‌ای در جامعه ایجاد بکنن. من فکر میکنم امروز اون چیزی که ما یاد گرفتیم، و به نسل امروز یک شانس بزرگی آورده، یکی این که یک ایدئولوژی مطلق‌گرا که اسلام بوده، این سرش به سنگ خورده و یک سیستم فاسد و مستبد درست کرده. ایدئولوژی های چپ مردند و اون یا در درون تغییر کردند، یعنی مدینه های فاضلی که از بیرون برای ما مدل درست کرده بودن، اونا هم از بین رفتن. من فکر میکنم که برای اولین بار نیروهای سیاسی ایران یک قدردانی برای کثرت‌گرایی دارند. یعنی اینکه کثرت‌گرایی فکر، یعنی اختلاف عقیده، اختلاف نظریه، اختلاف منافع و اختلاف تشتت شخصیت ها اجتناب ناپذیره در هر جامعه، چه آمریکا باشه چه سوئد باشه. بنابراین اون سیستم اداری که بتونه اون ائتلاف، یعنی قوانین و مقرراتی که بتونه به این اختلافات اجتناب ناپذیر یک به اصطلاح یک رفتار قانونی باش ایجاد بکنه، در واقع اینه که ما
در ما یاد نگرفتیم و اون چیزی که ما بتونیم نسل ما نسلی که از این در برابر این انقلاب سرش به سنگ خورد و دوستان زیادی رو ما از دست دادیم و من خودم اگه نتونسته بودم از ایران فرار کنم به احتمال قریب به یقین اعدام شده بودم. بسیاری از دوستان ما که دستگیر شدن اعدام شده، ولی به هر حال اینها خودشون گرفتار تحلیل ها، همه ما گرفتار تحلیل های سیاسی و اجتماعی بودیم که با واقعیات جامعه ایران سازگار نبود. اگه ما بتونیم این رو به نسل بعد منتقل بکنیم و این کاری که شما دارین میکنین، یعنی همین تنوع بینش و افکاری که از طریق برنامه شما به بینندگان ارائه میشه، این اصلا تو تاریخ ایران بسیار کم سابقه است. یعنی اگر کسی فقط یه تلویزیون داشته باشه که فقط یک بینش رو بخواد معرفی بکنه، یا جمهوری اسلامی باشه یا چپ باشه یا سلطنت طلب باشه، از نظر اهمیت به دادن به دموکراسی فرقی نمی‌کنه. یعنی اولین تعهدی که ما به دموکراسی میتونیم داشته باشیم پذیرش اجتناب ناپذیر کثرت‌گرایی و تنوع تحلیل و بینش آدم است. این چیزیه که من فکر میکنم ما میتونیم به نسل آینده منتقل بکنیم، یعنی کاری که از انقلاب مشروطیت به نسل بعد نکردن، انقلاب مصدق به نسل بعد نکردن و حالا بیش از هر زمان دیگری. یکی این که انقلاب اطلاعاتی امکانش رو به ما داده که ما اینجا بتونیم حرف بزنیم و بسیاری از آدم‌ها سراسر دنیا بتونن این رو ببینن. یکی همین که مدینه‌های فاضله از بین رفته و این دوتا ایدئولوژی مطلق‌گرا، یعنی نیروهای به صدا مارکسیسم لنینیست به چپی که 100 سالی در ایران مؤثر بودن تو بخش قابل توجهی از جامعه ما و اسلام، هر دوی اینها با شکست مواجه شدن. بنابراین من به آینده خوشبینم. فکر می‌کنم که نسل آینده هم می‌تونه از گذشته ما عبرت بگیره و هم این که در دنیای زندگی میکنه که باید قائم به ذات باشه و فرمولهای آماده‌ای برای ساختن جامعه مدینه فاضله در داخل نداره. اینو من فکر میکنم از نوشته ها، از رفتار کرده، این تأکید بسیار جالب و بی سابقه ای که روی حقوق بشر امروز در ایران وجود داره خودش یک امر کاملا بی سابقه ای در تاریخ ما و این امیدوار کننده است. و نقش ما اینه که بتونیم به خاطر اشتباهات خودمون، نه اشتباهات به این معنا که یه دونه فرد اشتباه کرده، به این معنا که بینش هایی که در 20 سال قبل از انقلاب، 25 سال قبل از انقلاب حاکم بر ذهنیت و فکر و بینش سیاسی ما بود، اینها مبارزه با مستبد میکرد نه مبارزه با استبداد. فرقش خیلی زیاده. امروز این مبارزه باید تبدیل به مبارزه با استبداد بشه و به نظر من زمینه داخلی و بین المللی برای حرکت در این جهت بهتر از هر زمان دیگری در تاریخ معاصر ماست. اگر شما در این تأکیدی که کردید بر اینکه نیروهایی که وجود داشتند مبارزه با استبداد رو نمیدونستند یعنی چی، بلکه با فرد مستبد رو میخواستند بجنگند، اگر به این مجموعه خود اون حاکمیت استبدادی را اضافه کنیم بعد کامل میشه. کاملا میدونید کاملا، برای اینکه اون حاکمیت خود استبدادی هم خودش از همون فرهنگ داره میاد، از همون جامعه، از همون تاریخ. به هر حال ما 3000 سال تاریخ داریم تو این مملکت، مردم نقشی نداشتن. میدونید قبیله ای بوده، هر قبیله که میبره سر که قبائل دیگر قتل عام میکرده و میمونده تا اینکه خود اون قبیله در درون ضعیف بشه، گرفتار تضاد و تناقض بشه، سرش به دیوار بخوره، سلطان صفویه به سلطان حسین کشیده بشه یا قاجاریه به محمد شاه کشیده بشه و سراسر تاریخ ایران اینها هست. اینه که برای اولین باره که در تاریخ سیاسی ایران نقش مردم و نقش کثرت‌گرایی فکری در گفتمان سیاسی ایران مهم داره میشه. آقای دکتر فرهنگ، امروز انتخابات اسرائیل انجام شد. بله. انتخاباتی که بسیار به هر حال پرتنش بود، انتخاباتی که در واقع خود اسرائیلی ها هم نمیدونستن نتیجهش چه خواهد شد، ولی به هر حال آقای نتانیاهو دوباره قدرت رو به دست گرفت،
اما به نظر میرسه امروز با اقلیت قوی مخالفی مواجه است که آرا زیادی داشتن، هنوز هم نتایج انتخابات دقیقا اعلام نشده و ممکنه چند روزی مجبور بشیم که صبر کنیم تا نتایج رو دقیقا بدونیم چه شده و اثرش در وضعیت کابینه های جدید اسرائیل چیه و ازدیاد قدرت آقای نتانیاهو یا تضعیف قدرت آقای نتانیاهو. مسئله انتخابات اسرائیل امروز یک مسئله فقط انتخابات داخل کشور اسرائیل نیست، بلکه مسئله جدی هست که به اصطلاح من فکر می‌کنم هم اروپا بهش نگاه می‌کرد، هم آمریکا بهش نگاه می‌کرد، هم کشورهای خاورمیانه، کشورهای عربی. شما این نتیجه رو چجوری ارزیابی می‌کنید؟ علی‌رغم پیش‌بینی‌های قبلی که به نظر می‌رسید نتانیاهو امکان داره که میدان رو ببازه به گروه‌های مخالف خودش، اون رو چجوری می‌بینید و اصولاً آیا فرق اساسی بین نتانیاهو و اگر گروه‌های مخالفش بر سر کار می‌اومدن هست یا نیست؟ اول بسیار یه نکته ای راجع به دموکراسی بگم و برای کسانی مثل ما که در جوامع استبدادی بزرگ شدن، وقتی به دموکراسی علاقمند میشن، نیروهای لیبرال، تیپای مصدقی در ایران به طور کلی و یا نیروهای چپی که بعد از این انقلاب به طرف دموکراسی رو آورد، یه بینش رمانتیکی از دموکراسی داریم و فکر میکنیم که اگر مردم آزاد باشن رأی بدن و واقعا رأی اکثریت وجود داشته باشه، مشروعیت از خواست مردم بیاد، ما میتونیم به حکومت دلخواه خودمون یا رفتار حاکمیت دلخواه خودمون برسیم. ولی متاسفانه اینطوری نیست. یعنی دموکراسی، چرچیل حرف خیلی قشنگی زد، گفت دموکراسی بدترین نوع حکومت بجز انواع دیگر حکومتی که در سراسر تاریخ تجربه شده. یعنی دموکراسی هم مشکلات خودش رو داره. یکی از مشکلاتی که در دموکراسی وجود داره استفاده از عوام فریبیه که این عوام فریبی میتونه یک ریشه ای داشته باشه. برگردیم به بنابراین در اسرائیل بر مبنای همه سنجش و افکاری که در اسرائیل میکردن، اکثریت بزرگ مردم در اسرائیل با سیاست‌های اقتصادی و اجتماعی نتانیاهو مخالف بودند. در همین روز گذشته پال کوکمن که نویسنده نیویورک تایمز، برنده جایزه نوبل اقتصاده، یه مقاله خیلی جالبی راجع به نابرابری در فقر و نابرابری در اسرائیل و تمرکز بزرگ ثروت در اسرائیل. در همین جامعه مردم اسرائیل از نظر امنیت یه تاریخ خاصی دارن. یعنی قوم یهودی که 2000 سال مورد ظلم قرار گرفته، قوم یهودی که جنایت بزرگ نسل کشی رو تجربه کرده، وقتی یه کشور دیگه مثل ایران میاد و میگه 37 ساله که ایران داره موجودیت اسرائیل رو تهدید میکنه، این تهدیدی رو که اسرائیل داره میکنه روی مردم اسرائیل تأثیر قابل توجهی داره. نتانیاهو اومد به جای اینکه تأکید مبارزات رو بذاره روی مسائل اقتصادی و اجتماعی که مردم میخواستن، اومد دشمنی رو که به هر حال 37 ساله داره تهدیدشون میکنه بزرگش کرد، اغراق گویی کرد. و در سراسر تاریخ، یعنی اولین کسی که راجع به این موضوع نوشت افلاطون بود که در جنگ 30 ساله‌ای که بین آتن و اسپارتا انجام شد، The Peloponnesian War، که کتاب راجبش هست که جنرال ثوسرتیس، یه جنرالی که در این جنگ بود، کتاب بسیار جالبی نوشته که هنوز اون کتاب که 2500 سال قبل نوشته شده با واقعیات امروز در رابطه با جنگ میتونه مورد استفاده تحلیلی قرار بگیره. و اون استفاده از ترس. نتانیاهو اومد تأکید مبارزات انتخاباتی رو گذاشت روی مسائل امنیتی و ترس جامعه است که کاملا قابل فهمه در برابر تهدیدات 37 ساله. بنابراین موفقیت او رو
باید در این چارچوب دید. دقیقا موفقیتی که جورج دبلیو بوش در سال 2003 اومد و گفت صدام حسین سلاح هسته‌ای داره و این سلاح هسته‌ای امنیت رو ما رو تهدید میکنه و ما باید این رو از بین ببریم. 83% از مردم آمریکا از حمله به عراق که یه امر غیر قانونی بود و بر مبنای یک دروغ بنا شده بود حمایت کردند. در سنای آمریکا فقط 22 سناتور برای جنگ رأی ندادند. یعنی استفاده از ترس در همه کشورهای دنیا به عنوان یک ابزار عوام فریبی برای جنگ و محدود کردن فهم مردم مورد استفاده قرار میگیره و نتانیاهو هم با در این مبارزات انتخاباتی دقیقاً از این ابزار استفاده کرد. در اسرائیل هیچ دولت یه حزبی که اکثریت داشته وجود نداره و مردم به یک فرد رأی نمیدن. 14 حزب یا اتحادیه در این انتخابات شرکت کردن و دولت آینده اسرائیل مثل دولت گذشته یک دولت ائتلافی است و هر دو تا حرف آخرم زد در دو روز گذشته. یکی این که یک مواضع بسیار نژاد پرستانه راجع به اعراب گرفت، چون اعراب برای اولین بار در انتخابات اسرائیل متحد شدند و تا اونجایی که من خوندم 13 کرسی کسب کردند که بی سابقه بوده در تاریخ اسرائیل. در کل 1.8 میلیون عرب در اسرائیل، حدود 20% این رو جمعیت، که اینها با حزب کارگر داشتن همکاری میکردن. یکی این بود که گفت اعراب دارن میان، بنابراین ما باید برای جلوگیری از نفوذ اعراب در این انتخابات شرکت بکنیم و امنیت. و بعدن هم گفت که ما هیچ تا زمانی که او نخست وزیر اسرائیل کشوری به اسم کشور فلسطین به وجود نخواهد آمد. و در اینجا در 10 سال گذشته بیش از 1 میلیون، 15 سال گذشته حدود بیش از 1 میلیون از کشورهای اروپای شرقی و از روسیه به اسرائیل رفتند، که اینها مردم به طور مجموع فقیری هم بودند. اینها میرن در کرانه غربی رودخانه یوردون، بهشون زمین مجانی میدن و وامهای 30 ساله بدون بهره 150 دلاری، حالا بیشتر هم شاید شده باشه. موقعی که من اونجا بودم ما تحقیق میکردم و این گفت که من تحت هیچ عنوان این گسترش این شهرک سازی ها در اونجا، الان حدود 550,000 اسرائیلی در مناطق اشغالی کانه سازی کردن و در حال گسترش هم هستن. استفاده از اینها بر مبنای ترس، بر مبنای تأکید روی مسائل امنیتی و خب حمایتی هم که از اینجا از دست راستی های آمریکا ازش میکنن. و اینم یه نکته خیلی جالبی که اینجا غالب ایرانی ها بهش توجه ندارن، اینه که حمایت اساسی از دست راستی های اسرائیل از یهودیان آمریکایی نمیاد. اکثریت یهودیان آمریکا رای دهندگان و به طور کلی عناصر بسیار مترقی هستند و اکثریت بزرگ یهودیان در آمریکا با سخنرانی اوباما، نتانیاهو در کنگره آمریکا مخالف بودند. حمایت بسیار مهمی که برای اسرائیل در آمریکا وجود داره از گروه‌هایی که به خودشون میگن Christian Zionist، که این جان هگی که یکی رئیسشون و اینها پول زیادی در اختیارشونه و پولدارایی که به این کمک میکنن. و حدا اینها چی میگن؟ میگن که از خرافات مذهبی خودشون استفاده میکنن، میگن برای قبل از اینکه مسیح موعود بخواد به زمین برگرده باید سرزمین موعود اسرائیل که از رودخانه فرات تا رودخانه نیله تحت کنترل قوم یهود باشه تا مسیح برگرده. اکثریت بزرگ مردم اسرائیل میخندن به این حرفا، اما اهمیت سیاسی این گروه در آمریکا در حزب جمهوری‌خواه بسیار زیاده، خصوصا در انتخابات مقدماتی. بنابراین اینطور نیست که، وگرنه ما برگردیم در همین روزهای اخیر تحلیلگران یهودی اسرائیل و آمریکا 180 نفر از
شخصیت‌های برجسته بازنشسته اطلاعاتی و امنیتی در داخل خود اسرائیل مخالف نتانیاهو نامه نوشتن و با سخنرانی او مخالفت کردند. بنابراین یک ائتلافی بین گروه‌های دست راستی افراطی مذهبی در اسرائیل و توسعه طلبان ملی اسرائیل که در مجموع یک اقلیت در اسرائیل هستند و دست راستی‌های آمریکا ایجاد شده که این ائتلافه که این امکان رو به نتانیاهو میده که بتونه از این تبلیغات استفاده بکنه. به نظر من هیچ تأثیری روی رابطه به اصطلاح اگر این مذاکرات به نتیجه برسه تأثیری روی اون نداره، ولی واقعیت امر اینه که اگر واقعا نتانیاهو دوباره رئیس نخست وزیر اسرائیل بشه و حداقل در 3-4 سال آینده تحت هیچ عنوانی حاضر نشه با فلسطینی ها وارد مذاکره سازنده‌ای بشه که این مسئله حل بشه، برای آمریکا میتونه مشکلات اساسی در خاورمیانه بشه. استفاده از این موضوع برای داعش، برای ایران، برای نیروهای شبه فاشیست اسلامی در منطقه خاورمیانه ابزار بسیار مؤثریه که ضد غربی، ضد آمریکایی بتونن حرکت‌های سیاسی رو سازمان بدن. حرف شما 100% درسته. انتخابات اسرائیل به هیچ وجه محدود به خود اسرائیل نیست. اگر اسرائیل بخواد به عنوان یک کشوری که توسعه طلبی ارضی میکنه، یعنی تنها کشوری تو دنیا که حاضر نیست بگه مرزهاش کجاست، مرز اسرائیل کجاست وقتی وارد مناطق اشغالی میشیم، اگه بخواد ادامه بده این توسعه طلبی، حتی امریکا همین رو غیر قانونی میدونه، یعنی بزرگترین متحد و یاری رسان اسرائیل از تسلط اسرائیل بر مناطق اشغالی مخالفت حاضر نیست، امریکا حاضر نیست سفارتخونه خودشو به بیت المقدس یعنی ببره، برای اینکه میگه بیت المقدس در حال حاضر یه منطقه اشغالی. این یه مصیبتیه برای تمام منطقه و به نظر من حل این مسئله فقط در درون خود اسرائیله، یعنی با جنگ و زور و تهدید و این حرفا حل نمیشه، بلکه خود جامعه اسرائیل که یک جامعه باز دموکراتیکه بتونن به این واقعیت برسن که برای امنیت دراز مدت اسرائیل حل مسئله فلسطین یک ضرورته و حل مسئله فلسطین میتونه یک حربه بسیار مؤثر رو از نیروهای شبه فاشیست اسلامی از جمله جمهوری اسلامی و داعش بگیره. آقای دکتر فرهنگ، اگر اشتباه نکنم الان 12 سال از دوران زمامداری آقای نتانیاهو میگذره. بله. و اگر در انتخابات برنده بشه و دوباره نخست وزیر بشه، یه دوره 4 ساله دیگه هم هست. نیست اینطور؟ در اسرائیل اگر این ائتلافی که در وجود داره این ائتلاف بشکنه و او در کنست 61 رأی نداشته باشه، قانون اسرائیل میگه باید انتخابات انجام بشه. این دفعه هم علت اینکه این انتخابات قبل از موعد مقرر انجام شد این بود که دو تا از گروه هایی که در ائتلاف دولت نتانیاهو شرکت داشتن از او خارج شدن، او دیگه اکثریت در پارلمان اسرائیل نداشت و انتخاب بستگی به این داره که چه نوع ائتلافی در اسرائیل انجام بشه و این ائتلاف تا کی دوام داشته باشه. فرض کنیم که ائتلاف مطلوب انجام بشه، ایشون 4 سال دیگه هست. یعنی 16 سال. درست. دستاورد نتانیاهو در این 16 سال برای اسرائیل چی بوده؟ دستاورد اسرائیل 12 سال و این 4 سالی که پیش بینیم. برای اگر برگردیم به اون بخشی که گفتم حدود 500 اگر ادامه پیدا بکنه، مثلا ما 4 سال دیگه 1 میلیون اسرائیلی در مناطق اضافه بکنیم، یعنی اینها در واقع گسترش ارضی اسرائیل یک بسیار این، ولی خارج از این اون موقعیت حمایتی که در اسرائیل وجود داشت به خاطر ظلم و جنایتی که به یهودیان شده بود که اسرائیل به عنوان یک کشوری که هویت یهودی داره و مورد قبول همه بود و ضرورت اجتناب ناپذیری بود که این ظلمی که طی 2000 سال به قوم یهود شده بود خاتمه پیدا بود، یعنی در سراسر اروپا و حتی در افکار عمومی آمریکا حمایت برای اسرائیل بسیار وسیع بود، ولی در همین آمریکا امروز حتی در آمریکا افکار عمومی
روز به روز داره انتقادش نسبت به ماهیت اسرائیل و رفتار اسرائیل در مناطق اشغالی افزایش بده. در اروپا که در فرانسه و آلمان و بریتانیا تغییر اساسی ایجاد شده. یعنی اسرائیل در ادامه این کار میتونه اسرائیل رو به انزوا بکشونه و هیچ بعید نیست که یکی از این گسترش ارضی اسرائیل میتونه در کشورهای عربی ناامنی ایجاد بکنه که در اونجا هم یک مستبدی ایجاد بشه که بگه من هم بخوام بمب اتم داشته باشم. برای اینکه اسرائیل تنها کشوری که بمب هسته‌ای داره و به همین دلیل هم هست که میخواد هیچ کشور دیگه‌ای در منطقه توانایی بالقوه ساختن سلاح هسته‌ای رو نداشته باشه، که بنابراین این تفوق بدون چون و چرای نظامی اسرائیل ادامه پیدا بکنه که در برابر گسترش ارضی انتقاد بکنن، فریاد بکشن، ولی کاری از دستشون ساخته نیست. این وضع برای همیشه نمیتونه ادامه پیدا بکنه. اگر به هر حال این قدرت‌هایی که در سراسر تاریخ وجود داشتن به دلایل مختلف تضعیف شدن و قدرت‌های دیگه دست کردن، اینه که در اونجا هم یک کشوری مثل مصر، یک کشوری مثل عربستان سعودی، یک کشوری مثل عراق، فقط کشورهای عربی رو بگیم، اینها به هر حال در برابر تفوق نظامی اسرائیل و گسترش ارضی اسرائیل میتونن خطری برای اون کشور باشن، خصوصا اگر انزوای اسرائیل در اروپا و در رابطه با افکار عمومی انتقاد از اسرائیل و اروپا در اروپا و آمریکا گسترش پیدا بکنه که اتفاقی داره. بنابراین این نیروهای مترقی اسرائیلن که به هیچ وجه قدرت بالقوه‌شون کم نیست. بهترین، جالبترین انتقادات از رفتار نتانیاهو از اسرائیل میاد. من سالها درس میدادم اینو، همیشه برای استفاده از منابع خوب از نویسندگان و محققین و پژوهشگران اسرائیلی استفاده میکردم. بهترینشون به نظر من در اونجا هستن که واقعیت رو ولی اونا به دلیل اینکه مخالفین و دست راستی ها از ترس مردم، که این ترس ریشه در آگاهی قوم یهود به خاطر ظلمی که به اونها در طی 2000 سال شده وجود داره، نتونستن از نظر سیاسی تفوق پیدا بکنن، ولی این میتونه تغییر بکنه. بنابراین امید به امکان صلح، امکان آرامش و روابط عادی بین اسرائیل و کشورهای دیگه در دست نیروهای سیاسی خود اسرائیل که بتونن از این ترس و عوام فریبی دست راستی نتانیاهو فاصله بگیرن. خب ولی آقای نتانیاهو برای باقی ماندنش در 4 سال آینده باید از همین شیوه استفاده بکنه. از این شیوه استفاده و یا بهتر اگر رژیم جمهوری اسلامی ادامه پیدا بکنه، بهترین یاری رسان نتانیاهو خامنه ای و امامی کاشانی و جنتی و یزدی و یعنی شبه فاشیستای ایران بدون اینکه خودشون بدونن بهترین یاری رسان دست راستی ها و توسعه طلبان اسرائیلی هستند. برای اینکه اینا میخوان از احساس ناامنی مردم استفاده بکنن برای سیاست های خودشون و اون احساس ناامنی رو تبلیغات وسیع داعش جمهوری اسلامی که میتونه این ترس و وحشت رو در اونجا ایجاد و اون و دست راستی همون با اقراق‌گویی و یعنی ایران توانایی تهدید اسرائیل رو نداره در حال حاضر. اسرائیل چطور؟ راجع به ایران بر من تا اونجایی که البته به مسائل نظامی که میرسین من فهم و دانشم محدوده، ولی تمام منابعی رو که میخونم در خود اسرائیل تحلیلگران نظامی فکر میکنن که حمله به ایران نمیتونه اون نتیجه مورد نظر اسرائیل رو به دست بیاره. فکر میکنم حمله به ایران خودکشیه برای اسرائیل. درو همه دقیقاً میگن عکس اون چیزی رو، یعنی ایران اون موقع بلافاصله از عهدنامه منع گسترش تسلیحات هستی میاد بیرون و در اون موقع تنها راهی این که بخوان جلو ایران بگیرن یعنی بیاد آمریکا بیاد 1 میلیون سرباز بفرسته ایران و کشور رو بخوان تسخیر بکنه و اون هم به نظر من جنون میخواد که به خاطر یک امر موهومی بخواد یک به هر حال این عدم تعادل بین قدرت و این استفاده از ترس و استفاده از این تبلیغات دائم نمیتونه ادامه پیدا بکنه. به یه شکلی این باید تموم بشه و به نظر من امید تموم شدنش از طریق صلح با تغییر سیاست در داخل اسرائیل.
که ممکن اتفاق بیفته؟ 100% ممکن هست، این امکان هست، ولی در حال حاضر احتمال زیادی نیست. خب در این وسط نکته‌ای رو اشاره کردید که روز به روز انتقادها نسبت به سیاست‌های دولت‌های اسرائیلی در منطقه بیشتر میشه، در آمریکا بیشتر میشه، علی‌رغم لابی‌های پرقدرت یهودی که در آمریکا وجود داره. آیا فکر نمی‌کنید که اون چه که امروز در روابط سیاسی آمریکا و اسرائیل دیده میشه و شرایط منطقه از طرف دیگه و عکس العمل اوباما در مقابل آقای نتانیاهو نوعی اعلام زنگ خطر قیمت بالایی است که برای این اتحاد استراتژیک آمریکا در قبال اسرائیل قبول کرده در خاورمیانه بپردازه؟ کاملا، یعنی اوباما داره به نظر من بهترین دوست اسرائیل در اینجا اسرائیل به عنوان یک کشوری که دموکراتیکه، کشوری که دستاوردهای بی نهایت قابل توجه. من شخصا خودم برای اسرائیل احترام بسیار زیادی قائلم و فکر میکنم که اسرائیل کشوریه که تونسته یه مدلی درست بکنه که بسیاری از کشورهای منطقه میتونن ازش عبرت بگیرن. و اوباما در واقع برای ثبات این کشور و بقای این کشور و احترام و حیثیت این کشور نقش بسیار مؤثرتری ایفا میکنه تا آقای تام کارتون، تا این کسانی که در پاسخگویی به مسیحیان صهیونیست که راجبشون صحبت کردم اون خط رو دنبال میکنن. این بدون تردید ادامه سیاست شهرکسازی در مناطق اشغالی، در اونجا ما 3 میلیون انسان زندگی میکنه، خب اینا چیکار کنن؟ مجموعاً ما نزدیک 4.5 میلیون فلسطینی داریم، یعنی تنها گروهی در جهان ما که هویت ملی یعنی گذرنامه ندارن. هیچ گروه دیگه ای در کره خاکی نیست که یه عده آدم باشن که اینا گذرنامه ای نداشته باشن، یعنی متعلق به یک بجز فلسطینی ها. و اسرائیل نمیگه میخواد با اینا چیکار بکنه. یه پاسخی باید برای اینها داشته. دست راستی های اسرائیل میگن که اینا رو بیرون باید کرد. ولی خیلی کمن اونها. خیلی کمن. اونها به قدرتشون و واقعا هم 3 میلیون آدم رو از اونجا اخراج کردن تو دنیایی که ما زندگی میکنیم کار ساده ای نیست. در حالی که حزب کارگر اسرائیل که دقیقاً همین، اونها هم از تعهد حزب کارگر اسرائیل به هویت یهودی اسرائیل به هیچ وجه کمتر از هیچ گروه دیگری نیست. در واقع میگن اتحاد صهیونیستا اسم اتحادی که هست، هرتزاگ معرف این اتحاده. در واقع این اتحاد میپذیره که حل این مسئله برای ثبات و حیثیت اسرائیل یک ضرورتی شده. اینها باید فقط سر کار بیان که با گفت و شنود با فلسطینی ها بتونن به نتیجه برسن، وگرنه این مسئله راه حل و یا اینکه عده دیگری هم هستن از جمله رئیس جمهور اسرائیل که میگه یک کشور، یعنی تمام فلسطینی ها بیان و بشن تبعه اسرائیل. یعنی ما 6 میلیون عرب داریم، مسلمون داریم، 6 میلیون اسرائیلی، یعنی بای نشتالسته. و اینم یک مدینه فاضله است که یک در دنیای ایدئال بخوایم زندگی بکنیم راه دموکراتیکی قشنگتر از این و بهتر از این نیست، ولی اینم یه مدینه فاضله ای که ارتباطی به واقعیات دنیای ما نداره. آیدا نتیجه انتخابات اسرائیل زیر روی مذاکرات هسته‌ای و پرونده انرژی هسته‌ای ایران چیه؟ مذاکرات هسته‌ای ایران فشارهای اقتصادی، یعنی رژیم ایران و ما دو تا بعد کاملا متفاوت داره. در این 37 سال هر دوی این بعد در رفتار و کردار و مواضع جمهوری اسلامی کاملا مؤثر بوده. یکی خرافات ایدئولوژی تشیعه که برای نگه داشتن پایه اجتماعی خودش و بلند پروازی های خودش از این ایدئولوژی استفاده های تبلیغاتی و روانی میکنه و کرده. یکی هم جنبه ماکیاولیستی که در ماهیت این رژیم که در مرحله نهایی نماز و روزه و امام حسین و امام حسن و همه اینا در خدمت قدرت هست. اون قدرت رژیم امروز مورد
به نظر من به خاطر این تحریم ها مورد چالش قرار گرفته. بنابراین رژیم ایران برای حفظ منافع خودش، برای بقای خودش میخواد این تحریم ها رو از بین ببره و همونطور که روحانی گفت ما باید با بقیه دنیا رابطه عادی تجاری داشته باشیم، سرمایه خارجی دعوت بکنیم تا بتونیم مسائل اقتصادیمون رو حل بکنیم و اون برای یک بخش بزرگ سرمایه‌داری که از فساد وسیع جمهوری اسلامی به ثروت‌های بی‌نظیری رسیدن که حتی در روزنامه‌های خود روزی نیست که راجع به این فساد و گم شدن پول‌ها خبر. این بعد ماکیاولیستی میخواد این رو حفظ بکنه و با دنیا رابطه این انگیزه خامنه‌ای روحانی و ظریف و این حرفا فقط مسئولیتشون حل این مسئله است، وگرنه تو سیاست خارجی ایران از مسئله هسته ایران که بگذاریم وزارت خارجی ایران هیچه. سیاست خارجی ایران در خاورمیانه بیت رهبری میبره، بیت رهبری و دستگاه های امنیتی اطلاعاتی و سپاه پاسداران. اصلا ظریف هیچ کار است، خب روحانی هیچ کار است، ولی توی این موضوع چون رژیم یه چهره جدیدی باید نشون بده با دنیا، اینا نقش مثبتی دارن. در آمریکا بعد از جنگ رفتن به افغانستان و بعد از عراق و بعد از لیبی و بعد از فاجعه‌ای که در اونجا ایجاد شد، آمریکایی‌ها بیش از $2 تریلیون خرج کردن در اونجا و کتاب‌های خیلی جالبی اسپیکتیک اونم اقتصاددان کولومبیاست که اون میگه $3 تریلیون خرج این جنگ‌ها شده. نتیجه چی بوده؟ فاجعه. بنابراین حمایت از جنگ در آمریکا و بین نخبگان سیاست خارجی و تحلیلگران اون جذابیت بعد از 11 سپتامبر رو نداره. بنابراین اوباما و تحلیلگران سیاست خارجی میخوان این مسئله رو بدون جنگ حل بکنن. بنابراین دو طرف کوتاه اومدن. آمریکا کوتاه اومد به این شکل که به ایران بگه شما حق غنی‌سازی اورانیوم دارین ولی محدودیت‌های کمی و کیفی روش می‌ذاره، و ایران هم کوتاه اومده به این شکل که بگه من این محدودیت‌ها رو می‌پذیرم و حاضرم اجازه بدون قید و شرط و بدون محدودیت به بازرسان آژانس بین‌المللی بدم که مرتب از بیان و تأیید بکنن که من روی تعهدات خودم پا بر جا موندم و این برای یه مدت 10 سال ادامه پیدا بکنه. یعنی اوباما با کوتاه اومدن در رابطه با غنی‌سازی در ایران میخواد برنامه هسته ایران برای مدت 10 سال مهار بکنه و به امید این که 10 سال دیگه تحولاتی ایجاد میشه که میشه ایران رو از به هر حال دنبال روی از برنامه هسته‌ای در ایران رو تغییر داد. ایران هم این رو میپذیره برای اینکه ادامه وضع کنونی برای ایران غیر قابل تحمل شده. اینه که به نظر من اینها میرسن به یک حد وسطی که برای طرفین قابل تحمله و خامنه‌ای هم این رو خیلی خوب میپذیره به دلیل اینکه اون انگیزه های ماکیاولیستی، قدرت پرستی که در این رژیم در توی ماهیت رژیمی اون حکم میکنه، دقیقا همون کاری که خمینی کرد بعد از 8 سال که گفت من زهر مینوشم. حالا این ممکنه اون حرف رو نزنه و اسرائیل هم چاره جز پذیرش این واقعیت نداره، هیچ چاره جز پذیرش این واقعیت نداره. میتونه ازش استفاده بکنه، تبلیغات بکنه، ولی اگر تا آخر این ماه و یا حتی در ماه جولای گروه 5 به علاوه و ایران به یک تفاهم جامع برسن و روی 10 سال برای ادامه این توافق و بعد تا بقیه دوره ریاست جمهوری آقای اوباما، یعنی 1.5 سال بعد از اون، بازرسان آژانس بین‌المللی گزارش بدن که ایران به همه تعهدات خودش عمل کرده، با در اونجا هیچ نوع به اصطلاح جر زدنی از جانب ایران نمیبینه. اگر این در ضد بقیه تا آخر دوره اوباما این نوع گزارشات آژانس بین‌المللی بیاد به اروپا و آمریکا ارائه بشه، به نظر من مخالفت با این توافقنامه که امروز در کنگره آمریکا وجود داره به کلی حاشیه‌ای میشه.
برای که همین الان 63% طبق سنجش افکاری که دو روز پیش شده، 63% از مردم آمریکا از گزینه دیپلماسی و برنامه اوباما حمایت میکنن. 49% از مردم آمریکا فکر کردن که این نامه ای رو که 47 سناتور نوشته بودن اشتباه بوده. 37% باش موافق بودن، 49% مخالف، بقیه هم بی‌طرف. یعنی افکار عمومی آمریکا به دلیل اینکه این جنگ ها جز فساد و جز فاجعه و هزینه سنگین اقتصادی و سیاسی برای آمریکا چیزی نداشته، مخالفن. و بنابراین اگر اینها به نتیجه برسن، مخالفین اون توانایی رو ندارند که بخوان ازش جلوگیری بکنن، یا بعد از اینکه اوباما بگن این دیگه قابل قبول برای دلیل. بینندگان عزیز، برای اینکه برای شما هم فرصتی باشه تا اگر پرسشی دارید و نکته‌ای دارید با آقای دکتر منصور فرهنگ مطرح بفرمایید، تلفن 818-301-8000 استودیوی تلویزیون اندیشه در اختیار شماست. می توانید به ما زنگ بزنید و یا از طریق تکس 408-887-4985 می توانید با ما تماس بگیرید و اگر پرسشی دارید می توانید اون پرسش رو مطرح بفرمایید. بفرمایید، خواهش میکنم. بفرمایید. دکتر فرهنگ صحبت کرد؟ بله میشه صحبت کرد، بفرمایید. بفرمایید آقا، از تلویزیون توجه نکنید، با تلفن صحبت بفرمایید. بله آقای دکتر فرهنگ، ما احتیاج داریم به یک رهبر. ببخشید آقا، عرض کردم خدمتتون، از تلویزیون توجه نکنید، با تلفن صحبت کنید. بله، صحبت من، سوال من اینه که ما اپوزیسیون در داخل و خارج، ما احتیاج به یه رهبر داریم. تمام رهبرهای گذشته همه شکست خوردن. صحبت از اسرائیل و اینا برای ما ایرانی ها فعلا مسئله اول نیست. مسئله اول اینه رهبر احتیاج داریم در خارج از کشور. اگر لطف کنید در مورد این یه مقدار توضیح بدید که این وحدت به انجام برسه و ما یه سری رهبرهای واقعی داشته باشیم. ممنونم. ببینید، من متاسفانه توی به اصطلاح اون مسائل و سوژه هایی که مورد توجه و علاقه من و کار تدریسم، مسائل سیاست خارجی و روابط بین المللی. سوال شما بسیار مهمه و این توجه به این امر بسیار اهمیت داره، ولی این رو باید از کسی سوال کرد که در این حریم، در این دایره دارای سوابق و اطلاعات باشه که متاسفانه من اونطور نیستم. ولی به طور کلی من میتونم بگم که اون رهبری که از نظر من میتونه نقش مؤثری در آینده ایران ایفا بکنه، در داخل کشور به وجود میاد و در بهترین شرایط ممکنه در خارج از کشور ما میتونیم یاری رسان این حرکت باشیم. که کی و به چه شکلی اتفاق میفته من نمیدونم، ولی علت این که ما داریم راجع به اسرائیل و راجع به سیاست خارجی و برنامه هسته‌ای صحبت میکنیم، آقای فروزنده شخصیت‌های برجسته‌ای رو دعوت می‌کنند که روی مسائل مختلف ایران اطلاعات و دانش خاص دارند. از بنده خواستن بیام اینجا که فکر کنم به دلیل اینکه من کار به صلاح تدریس و تحقیقم بیشتر تو مسائل سیاست خارجی و خاورمیانه بوده، راجع به این موضوع صحبت. کاملا حرف شما درسته که برای قالب مردم ایران مسائل داخلی و مبارزه با سیستم شبه فاشیستی در ایران و آینده ایران اهمیت خیلی بیشتری داره تا توجه به مسائل بین المللی. ولی همطور که آقای فروزنده گفتن، مسائل بین المللی روی واقعیت‌های سیاسی ایران به طور اجتناب ناپذیر تأثیر میذاره. بنابراین بد نیست که ما درک بهتری از این واقعیات و مسائل داشته باشیم. من فکر میکنم کاملا ضرورت داره، برخلاف نظر شما بیننده عزیز. امروز مسائلی که در اسرائیل میگذره، کابینه هایی که در اسرائیل داره سر کار میاد، دیگه یک اسرائیل یک کشور کوچک داخل منطقه نیست، یک کشور کوچک هست.
اما سیاستایی که انتخاب میکنه یه دفعه شما میبینید کارو به جایی میرسونه که دموکراسی آمریکا وارد یه بحران تازه میشه. رئیس نخست وزیر اسرائیل دعوت میکنن بدون اطلاع رئیس جمهور برای اومدن و صحبت کردن و خود این هزار تا حرف و حدیث داره و بعد یه شاخوشونه بزرگ بین اسرائیل و ایران همین مسئله پرونده انرژی هسته‌ای ایرانه و بدون تردید مردم ایران بخش از مسائل خودشون رو ناشی از این مناسبات موجود میدونن و نمیشه اینو ندیده گرفت. بفرمایید، خواهش میکنم. شما هر جفتتون اعلام خواهند کرد. امر دیگه ای ندارین؟ متشکرم. آقای دکتر به شما تبریک میگم. تبریک متقابل شما به بنده. بفرمایید. بفرمایید، خواهش میکنم. آقای فروزنده سلام عرض میکنم. سلام قربان. سوالی دارم در مورد اینکه دموکراسی که جناب فرهنگ بسیار درست گفتن که ما یه موقعی رابطه رمانتیک با این داشتیم، میخوام بدونم که آیا با این برنامه بسیار اسلامیان مستبد و تروریستوار که در ایران هم کم نیستن، اگر روزی این درها باز بشه و بتونیم یک حالت به اصطلاح دموکراسی سر کار بیاد، چطوری میتونه پایدار بمونه وقتی که این همه تروریستی که طبق این برنامه اسلامیان داعشی در ایران تربیت شدن و حداقل 20% مردم ایران هستن، اینها خرابکاری هاشون رو تا دهه های دیگه ادامه خواهند داد و آیا میشه امیدوار بود به یه سیستم دموکراسی به وجود بیاد، یا اینکه ما میتونیم امیدی داشته باشیم که یک چیزی شبیه رضا شاهواری در ایران پیش بیاد؟ متشکرم. فقط بسیار سوال و نکته مهمی رو مطرح میکنن. کاملا حرفشون درسته که اگر ما فردا در ایران تمام نیروهای سیاسی آزاد باشن و از امنیت کامل برخوردار باشیم، باز این نیروهای اسلامی یک اگر 15% 20% جمعیت هم باشن، خصوصا تحت تاثیر ایدئولوژی ولایت فقیه، بدون تردید اینها دشمنان دموکراسی که خواهند بود. ولی به هر حال من فکر میکنم که اگر ما به جامعه ای برسیم که اون 70% با همه تفاوت‌های ایدئولوژیک یا تفاوت‌ها در اولویت‌های اقتصادی و سیاسی خودشون بیان روی اهمیت دموکراسی و حقوق بشر ائتلافی ایجاد بکنن، اون نیروها فکر کنید در غرب هم که ما نگاه بکنیم در این 300 سال هر جا که دموکراسی تونست نزل بگیره و گسترش پیدا بکنه و نهادینه بشه، با مخالفین خشنی روبرو بودن. اینه که این هست، این چالشیه که در برابر جامعه ایران وجود داره و دقیقا حرف ایشون درسته که اگر این خوش گروه خشن، این گروه ضد دموکراتیک، این گروه ضد کثرت‌گرا، این گروه مطلق اندیش وضعی ایجاد بکنه که امنیت در جامعه از بین بره، ما باز گرفتار یک رضا شاه یا آتاتورک و یک کسی خواهیم بود که بیاد اقتدار سیاسی به کار ببره و با این اقتدار سیاسی حداقل امنیت برای مردم درست بکنه و اجازه بده که به اصطلاح کار تجارت و تولید و اقتصاد مملکت رو. این یک واقعیت غیر قابل انکاره، یعنی اینم یکی از چالش هایی است که در برابر جامعه ما وجود داره. ولی اگر گذشته عبرت انگیز باشه، این نوع استبداد هایی که در کوتاه مدت نیازهای مردم رو برآورده میکنند با ایجاد امنیت، اینها نمیتونند زمین ساز مدنیت در جامعه باشن. دیر یا زود شروع میکنند به حذف عناصر و گروه هایی که در درون خودشون به اینها کمک کردن. مثلا خود رضا شاه اومد یه کسانی مثل شخصیت هایی مثل داور و تیمورتاش رو که نقش بسیار مهمی ایفا کردن در اووردن رضا شاه، حتی مصدق از رضا خان حمایت کرد، اینها رو دونه دونه گذاشت کنار یا کشتشون یا زندانیشون کرد و آخر سر کار به جایی رسید که وقتی خارجی ها اومدن اونو خارج بکنن، تمام اون سیستمی که رضا شاه ساخته بود به کلی متلاشی شد. و دقیقا ما در زمان شاه از امنیت نسبی برخوردار بودیم، کار تجارت رونق و اقتصاد روش عادی داشت، ولی اون رژیم به هیچ وجه در درون خودش از اون
از اون همبستگی لازم برای یک رژیمی که حاکم بر کشوره برخوردار نبود. ارتشی 400 هزار نفری داشتیم، چه تشکیلات از جهت تسلیحات و از جهت ادارات و مدیریت و این حرفا واقعا چشمگیر بود، ولی در برابر کوچکترین خطری که قرار گرفت متلاشی شد. مثلا آقای انصاری رو شاه گفت کارگران نفت اعتصاب کردن، تو برو در اونجا با اونها گفتگو بکن که اینها برگردن به سر کار. آقای انصاری به جای اینکه بره آبادان با اونها گفتگو کنه رفت کویت و دو روز بعدش هم اومد آمریکا و 80 میلیون دلار هم از ایران خارج کرده بود. با نهایت تأسف اون واقعیتی که ممکنه باز در ایران ایجاد بشه، زمین ساز مدنیت و امنیت دراز مدت در کشور ما نیست. تاریخ اینطوری نشون میده. بفرمایید. خواهش میکنم. خواهش میکنم. با درود به شما جناب فروزنده و همچنین آقای دکتر فرهنگ. جناب دکتر فرهنگ، من انتظار این رو ندارم حضرت عالی پیشگویی قطعی بفرمایید، اما انتظار این رو دارم که به من جواب عقلانی علمی بفرمایید. تمام تأسیساتی که در ایران هست متعلق به ایرانه و نه متعلق به جمهوری اسلامی. تأسیسات اتمی ایران جزء میراث ملی ایرانه و نه جزء میراث جمهوری اسلامی. آقای لاریجانی در مجلس فرمودند که هیچ احمقی نیستش که بیاد امضا بکنه چیزی رو که باهاش موافق نیست. آیا با این دستورات و دستورات مذاکراتی که از طرف آقای رهبر القا میشه به آقای ظریف، آیا این سرمایه ملی که از کف میره چگونه میشود توجیه کرد؟ آیا مجلس ایران که میگوید ما در مذاکرات هسته‌ای دخالتی نداشتیم، آیا سلب مسئولیت میکنه از مجلس؟ و آیا تکلیف این سرمایه ملی چه خواهد شد که اگر یک ابزاری 10 سال در یک گوشه‌ای باقی بمونه، اون ابزار هم از نظر تکنولوژی و هم از نظر جسمیت اون ابزار از بین خواهد رفت؟ خیلی از لطفتون ممنونم که به من جواب بفرمایید. من کاملا با شما موافقم که تأسیسات هستی ایران متعلق به ایران، سرمایه ملی ایرانه و بدون تردید این اتفاقی که داره میفته، قراردادهایی که اومدن، در واقع نوعی محدود کردن حاکمیت ملی ایرانه. یعنی الان ایران تنها امضا کننده عهدنامه منع گسترش تسلیحات هسته‌ای است که این محدودیت ها رو باید بپذیره. این یه واقعیت غیر قابل انکاره، ولی ما در برابر یک رژیمی قرار داریم، در برابر یک واقعیتی قرار داریم که اگر میخوایم این مسئله حل بشه، اگر میخوایم اقتصاد ایران از این بنبست خارج بشه و از نظر من اگر میخوایم جلوی جنگ گرفته بشه، این مسئله باید حل بشه. برای حل این مسئله تردیدی نیست که رژیم جمهوری اسلامی چاره‌ای جز تمکین به محدودیت‌هایی که داره بهش تحمیل میشه نداره. چرا؟ برای اینکه این رژیم 37 ساله در تقابل با دنیا عمل کرده و بی‌اعتمادی نسبت به این رژیم در سراسر دنیا وسیعه و چهره این جامعه و چهره اون رژیم در افکار عمومی دنیا یک چهره خطرناکی شده. من دارم در چارچوب واقعیت‌های امروز صحبت. من 100% با شما موافقم که اگر ما در ایران رژیمی داشتیم که این رژیم بر مبنای منافع ملی ما عمل می‌کرد، یعنی رفاه و امنیت و حیثیت جامعه ما راهنمای تصمیم‌گیری در ایران بود،
به هیچ وجه نمیبایست این محدودیت‌ها رو بپذیره، ولی ما با رژیمی سر و کار داریم که کوچکترین اعتنایی به منافع ملی ایران نداره، بلکه یک گروه یک رژیم قاسبی است که در واقع با زور حاکمیت خودش رو ادامه میده، ولی به دلیل تضادها و تناقضاتی که با خودش روبرو شده، این تضادها و تناقضات به جایی رسوندتش که چاره‌ای جز تمکین نسبی برای حل این مسئله نداره. در اینجاست که ببینید حتی فاسدترین رژیم‌ها ممکنه کارشون به جایی برسه که بخوان تصمیم بگیرن که اون تصمیم بتونه به نفع مردم هم باشه. من فکر می‌کنم که تمکین رژیم ایران به پذیرش محدودیت‌ها برای غنی‌سازی اورانیوم در عوض برداشتن تحریم ها، این به نفع جامعه ایرانه در چارچوب واقعیات کنونی. ولی اگر ما یک دولت دموکراتیکی داشتیم، میگفتیم این دولت دموکراتیک به هیچ وجه نمیتونه حقی کمتر از دیگر امضا کنندگان عهدنامه بند گسترش تسلیحات هسته‌ای داشته باشه. مرسی. بفرمایید. خواهش میکنم. درود به شما. خدمت شما عرض کنم، فرمودن یکی از بیننده ها که ما احتیاج به رهبر داریم، من آقای ارسانلو، ولیعه، خانم ستوده، رهبر ما بسیار داریم، ما احتیاج به تشکل داریم، احتیاج به حس داریم. من خواهان سرنگونی جمهوری اسلامی هستم. آقای فروزنده، برنامه شما رو من هیچ وقت از دست ندادم، حتی میام دستش رو میبینم. میتونید منو قطع کنید و بعد هرچی که میخواید بگید، اما من مصاحبه شما رو با آقای اسکویی، ببینید فرخزاد سر بریده شد، بختیار هم همینجور، اینجور مردا رو کم داشتیم. اولا اجازه بدید آقای، اجازه بدید، آقای اسکویی نبودن، آقای سکویی بودن. ببخشید سکویی، من حالا میخوام، من پس نشون میده من رفتی به ایشون ندارم، مثلا برای من اهمیت نداره. بله امثال ایشون میتونن از بین برن. ایشون شما چکش کردید صحبت چیزی که گفت آخوندکشی، ولی با شهامت آخرش گفت اگه متصل من بدید همه اینا رو میزنم. با جمهوری اسلامی باید شفاف ساده یه را دوباره 300 سال دیگه میمونه، ما که نمیخوام بیام همش جمهوری اسلامی رو تایید تحقیق کنیم، یا خان سرنگونیش هستیم یا نیستیم. باید یک پارچه با قربون صدقه هم نمیشه خواهش کنیم جمهوری اسلامی بره، باید با خشونت جلوش باید بایستاتون هیچ زبون دیگه رو نمیفهمه. من ایشونو تایید میکنم تو اون برنامه، با اینکه خیلی طرفدار برنامه شما هستم. متشکرم، سپاسگزارم. اما تمام توضیحاتتون نسبت به برنامه امشب هیچ ربطی نداشت، اصلا موضوع دیگری مطرح بود. باید تحمل بفرمایید بیننده من، برای اینکه صحبتتون اثر بیشتری داشته باشه. وقتی بحث رهبری مطرحه، وقتی بحث سقوط رژیم جمهوری اسلامی مطرحه، امشب مسئله انتخابات اسرائیل بوده، پرونده انرژی هسته‌ای بوده و اینا هیچ کدومشون ارتباطی به مسئله رهبری و مصاحبه من با این و با یا مصاحبه اون نداره. بنابراین معذورمون بدارید از پاسخ دادن. بفرمایید. خواهش میکنم. بفرمایید. خواهش میکنم. درود بر شما. درود بر جناب. درود بر دکتر فرهنگ. سال نو رو به هر دو آقایون شاد باش میگم. ممنونم. آقای دکتر فرهنگ، نتانیاهو باید بگم بیشرمانه میاد میگه که تا من هستم کشوری به نام فلسطین به وجود نمیاد. آمریکا رو تحریک میکنه، ایران رو تهدید میکنه، در منطقه دائم جنگ افروزی میکنه. چطور ممکنه در خاورمیانه سیستمی دموکراتیک مردمی به وجود بیاد با این همه اشکامتارش و سابوتارشی که از طرف نتانیاهو و دستفراسیونی افراطی انجام میشه؟ آقای فرهنگ، تمام دستراستی های دنیا، مذهبیون دنیا بلا استثناء ارتجایی هستن، از اون مال ترکی گرفته تا خمینی گرفته، خامنه‌ای گرفته تا نتانیاهو و دوربرش تا ریگان، اینها همه مخالف سیستم دموکراسی هستن. ملت فلسطین کجا باید که بره زندگی بکنه؟ ممنونم. چی به این ملت؟ اجازه بدید من چند سلام دیگه سوال دارم از آقای دکتر فرهنگ. آقای دکتر فرهنگ، یک نفر از وزارت خارجه ایران اعلام کرده که ایرانی‌ها بیان کشورشون دید و بازدیدشون رو بکنن. ببینید زندان‌های ایران پر از زندانی سیاسیه، پر از زندانی عقیدتیه. من می‌خوام بگم
از طریق این تلویزیون کسی این حرف ها رو باور نکنه. اگر اینها اجازه میدادن ما بریم و برگردیم، باید از اون زندانی های سیاسی رو آزاد میکنن. با سفارش فراوان، من نظر دکتر فرهنگ که همیشه حضورشون در همه برنامه ها مفید بوده دوست دارم بشنوم. سپاسگزارم. یه لحظه تحمل فرمایید چون وقتمون داره به پایان میرسه، یه خط دیگه که مدت هستم بگیریم، بعد خوش. در مجموع شما پاسخ مختصری مرمت بفرمایید. بفرمایید، خواهش میکنم. الو، بفرمایید. آقا درود بر شما و آقای مهمون شریفتون. آقای فرهنگ بفرمایید. آقای بزاده، من سه سوال از آقای فرهنگ میکنم، امیدوارم با صداقت جواب منو بزنم. مسئله فلسطین آیا مسئله ملت ایرانه؟ آیا این میراثی نیست که از جریانات بلشویک چپ ایران تحمیل شده به ملت ایران؟ چرا راجع به چشنی ها صحبت نمی‌کنید؟ یک، منافع ملت ایرانی شماره دوش، منافع ملت ایران از این نیروهای اتمی چیه؟ اینو خواهش می‌کنم توضیح بدید. آقای فرهنگ، من شنیدم شما در برنامه دیگه گفتید اشتباه کردید، با این نظام همراهی کرد. آقای عزیز، وقت برنامه اجازه بدین، وقت من شما رو قطع نمی کنم. وقت برنامه من تمام شده. سوالتون رو مختصر بفرمایید در 30 ثانیه که بخواد جواب. میخوام فقط آقای فرهنگ بگن، گفتن تونش هم دادن. تونش ملت ایران دادن. بچه‌هایی که رفتن مدرسه هرگز برنگشتن. شما در نیویورک، واشنگتن. متشکرم. وارد یه پولمیک بی ارزش شناخته شده میشید که بارها این حرفا رو مطرح کردید و ما رو به جایی نمیرسونه. ولی آقای دکتر فرهنگ، هم جواب پرسش این بیننده رو و هم بیننده قبلی رو اگه ممکنه در عرض 2 دقیقه بفرمایید. ببینید، من فکر میکنم که اگر شما به اعتقاد به حقوق بشر بین المللی داشته باشین که من دارم، ما از تمام دنیا انتقاد میکردیم که چرا وقتی یهودیان در آلمان زیر ظلم و جور و جنایات فاشیست بودن چرا از اینها حمایت نمیشد؟ و حرف قوم یهود هم 100% درسته که دنیا نسبت به این جنایات نازیست، نسبت به این مردم، اون مبارزه لازم رو نکرد. حتی در خود آمریکا، در خود آمریکا در دوره جنگ، عده‌ای از یهودیان که از اروپا فرار کردن به اینها اجازه ورود به آمریکا ندادن و این پشیمانی و این ظلمی که در دوم این که آیا مثلا اگر در آفریقای جنوبی که سیستم آپارتاید درست کرده بودن، این منافع آمریکا چی بود یا منافع نیروهای مترقی اسرائیلی چی بود که اینا به سر حمایت کردن از حقوق بشر در دنیا الزاماً ارتباط به این نداره که منافع خاص شما میتونه مورد به سر حمایت و ارضا قرار بگیره. این نیست، اینم یه واقعیت. یه بخشایی تو دنیا هستن، عفو بین الملل که یک سازمان بین المللیه که امروز بیش از سالی بیش از 200 میلیون دلار از مردمی که علاقمند بهش هستن جمع میکنه از سراسر دنیا، یا دیدبان حقوق بشر. اینها معتقدن که دفاع از حقوق بشر باید جهانی باشه. منم توی اون خطم، بیش از 50 ساله که عضو عفو بین المللم و بیش از 22 ساله که در عضو هیئت مشاوران دیدبان حقوق بشرم. این برف، حالا شما میگین مذارم هم در این مورد دیگه وقت نداریم، برید سر مسئله منافع ملت ایران از این نیروگاه اتمی. منافع نیروگاه اتمی، ما اگر منافع این در داخل خود ایران، به نظر من این نیروگاه اتمی از زمان شاه شروع شد و به هر حال کشورهایی بودن که فکر میکردن که نیروی هسته‌ای میتونه در پیشرفت اقتصادی و صنعتی اونها یاری رسان باشه. ولی اگر میگین که ما نیاز به نیروی هسته‌ای در داخل ایران داریم، این سوال خیلی مهمیه و من واقعا صلاحیتش ندارم بهش جواب بدم. این یه اقتصاددونی میخواد که بیاد بگه خرج تولید نیروی هسته‌ای چیه در برابر کشوری که بزرگترین منابع گاز و گاز دنیا رو داره، منابع عظیم نفت داره. این سوال بسیار مهمیه، ولی این سوال رو باید با کسی مطرح کرد که دانش اقتصادی از انرژی داشته باشه که بتونه جواب بده. خب آقای دکتر، امیدوارم که شما بعد از اینجا
برید برای چهارشنبه سوری. بسیار. بنده که جایی رو ندارم برم، باید برم و خودم رو آماده کنم برای ضبطای برنامه فردای خودم. امیدوار هستم که به شما خوش بگذره. سپاسگزارم از اینکه تشریف آوردید و باعث افتخار من بود که مهمان داردم. خیلی متشکرم از من. خواهش می‌کنم. بینندگان عزیز، هر جا که هستید لب‌هاتون پر لبخند، دل‌هاتون شاد. مواظب باشید از روی آتش درست بپرید. و روزگار سر اومد زمستون، شکفته بهارون، گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گریزون. گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گریزون. کوها لاله زارن، لاله ها بیدارن، تو کوها دارن گل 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 آفتابو میکارن، تو کوها دارن گل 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 آفتابو میکارن. توی کوهستون دلش بیداره، سینش جان جان جان. یه جنگل ستاره داره جان جان.